mouse. Oh, my mouse is broken. Can you guys see this? Help! My mouse is broken! My mouse! بسم الله الرحمن الرحیم. سلام عرض می‌کنم خدمت دوستان عزیز. حسینی هستم از گروه مکانیک. امروز قصد اینو داریم که کلیک های موس رو تعویض کنیم با استفاده از قلکش، یا اگر قلکش هم نداشتید میتونید با استفاده از حالا پاک کننده هایی هستن که بتونن این قلا رو محو کنن و هویه میخوایم این کار رو انجام بدیم. اول بهتره که یه مقدار بردمون رو با روغن لحیمکاری چرب کنیم تا آسیبی به برد نرسه و لحیممون راحت در جدا شه از پایه ها. شام بارونی دست خودم است که تو در میری ازم شونمو میگیرم آخ چقدر برداشتم. خب اولین پایه کلیک در واقع راست موسمون رو خارج میکنیم. پایه دوم رو هم به این شکل جدا میکنیم و آمادش میکنیم بردو برای لحیم زدن. خب با یه مسواکی روغن و حالا جایی که رسوب زده رو پاک میکنیم تا موقع نصب کنداکتورمون مشکلی پیش براش نیاد. کلیک جدیدی که خریداری کردیم رو جای خودش نصب میکنیم. به این خطا توجه کنید، ببینید این قرمزها باید روی این خطا سوار شده باشه، یعنی کلیک راست روی راست، چپ هم چپ. قرارش میدیم اینجا و کار لحیم زدن رو شروع میکنیم. یه تیکه سیم بریدم تا به یک پایا متصل کنم. پایه سوم هم که نمیخواد خودش وصل میشه. کنداکتور کلیک دوم رو هم نصب میکنم. و لحیم این رو هم میزنم. خب به همین راحتی تونستیم کلیک موسمون رو عوض کنیم و مجبور نشیم بریم یک موس جدید بخریم و بخوایم ازش استفاده کنیم. تا آموزش بعدی همه شما رو به خداوند میسپارم. خدا نگهدار.